بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در این درس ما باز با کلمه های نو شناس می شویم. گفتیم که هر وقت که اگر در بالای کدام حرفی که اشاره نباشد آن حرف علاهیده خوانده می شود و چون می بینیم در اینجا در بالای بعضی حرف ها تشدید هست، پس حرف پیشینه با حرف تشدید دار می چسبد. می خوانیم الف زبر ا، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، ان. ب زر بی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، بین. ت پیش تو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، تون. در اینجا نگاه کنیم، حرف س با حرف الف آمده است، اما در بالای س هم زبر هست و در بالای الف هم زبر است. به همین خاطر در اینجا س الف زبر سا خونده نمی شود، هر کدام علاهیده خوانده می شود. س زبر س، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، ثأن. جیم زر جی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، جین. ح پیش حو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، حون. همچنین در اینجا هم همون خیل است. خ زبر خ، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، خان. دال زر دی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، دین. زال پیش زو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، زون. ر زبر ر، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، رأن. ز زر زی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، زین. سین زبر س، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، سون. شین زبر ش، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، شأن. صاد زر سی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، سین. زاد پیش زو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، زون. تق زبر ت، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، تأن. زغ زر زی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، زین. عین پیش عو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، عون. غین زبر غ، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، غأن. ف زر فی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، فین. قاف پیش قو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، قون. کاف زبر که، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، کأن. لام زر لی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، لین. میم زبر ما، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، مون. نون زبر نه، الف با نون زبر ان، نون زبر نه، نأن. واو زر وی، یا با نون زبر ین، نون زبر نه، وین. ه پیش هو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، هون. لام الف زبر لا، همزه، یا پیش یو، واو با نون زبر ون، نون زبر نه، یون. در اینجا آیت چهارمی سوره 114 سوره آخران سوره ناس آورده شده است. میم با نون زیر مین، مین. شین با ر زبر شر، شر. مین شر. ر با لام زیر ریل، مین شر ریل. واو با سین زبر وس، مین شریل وس. واو علی زبر وا، سین زیر سی، مین شریل وسواسی.
صدق الله العظيم.